همه ما آدما باید تو زندگیمون یه سری شناخته و آشنایی در مورد خودمون، شخصیتمون، نوع رفتارمون، محل زندگیمون و مهمتر از همه شکل ظاهریمون داشته باشیم. و از مهمترین این موارد اینه که فرم چشمامون رو بشناسیم، چون فرم چشما میتونن داستانا رموز خیلی جالبی رو تو خودشون داشته باشن. ولی ما امروز این داستانا رموز رو میذاریم کنار و فقط با انواع فرم چشم کار داریم. سلام دوستان، من پگاه هستم. بعد مدت‌ها برگشتم با یه ویدیو کاملا جدید و آموزشی دیگه. این موضوعی که امروز میخوام راجبش صحبت کنم یه موضوع طولانی و سنگینه، برای همین تصمیم گرفتم یه سری ویدیو ازش بسازم. پس اگه شما هم مشتاق که این موضوع جالب رو دنبال کنین، میتونین کانال پگاه رو سابسکرایب کنین و زنگوله کناریش رو هم بزنین تا توی اولین ویدیو از این سری با من همراه باشین. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنم باید بهتون بگم که تمام مطالب و تصاویری که قراره تو این سری ویدیوها ببینین حاصل ساعت‌ها و روزها تحقیقاتیه که روی انواع فرم چشم انجام دادم و فرم چشم‌های مختلفی رو بررسی کردم تا به این نتایج رسیدم. پس با خیال راحت میتونین از این آموزش‌ها استفاده کامل رو ببرین. برای اینکه خوندن مطالب برامون آسون تر باشه، من هر گروه توضیحاتش رو جداگانه داخل یه جدول قرار دادم. توی این جدول قرار تقسیم بندی چشم بر اساس فرم اصلی اونو بررسی کنیم. در کل ما دو نوع فرم اصلی چشم بیشتر نداریم، یعنی چشم تمام آدمای روی زمین یا فرم گرد داره یا فرم بادومی، یعنی از این دو حالت خارج نیست. البته باید اضافه کنم که تقسیم بندی چشم انواع و اقسام مختلفی داره، ولی ما اینجا میخوایم با فرم اصلی اون آشنا بشیم که در ادامه ویدیو جزئیات بیشتری رو میخوام در مورد این دوتا فرم چشم براتون توضیح بدم. اول از چشم گرد شروع میکنیم تا جزئیاتش رو با هم بررسی کنیم. چشمای گرد به دلیل دورانی بودنشون و فرم خاصی که دارن حالت کودکانه رو به چهره میدن. اگه به چشم بچه‌ها یا نوزادا دقت کنین به خوبی منظورمو متوجه میشین. همونطور که تو عکس میبینین، برای تشخیص این که به چه نوع فرم چشمی گرد میگن، اینجا یه سری ساختار اولیه وجود داره که باید اونا رو بشناسیم. اولین و آسون‌ترین نکته اینه که چشما شکل دایره‌ای دارن، یعنی اینکه پلک‌ها انقدر بازن که قرنیه چشم به طور کامل دیده میشه. نکته دوم اینه که دور تا دور قرنیه سفیدی چشم دیده میشه، یا این که بالای قرنیه رو پلک میپوشونه و فقط زیر قرنیه سفیدی دیده میشه. البته فرقی هم نمیکنه، در هر دو حالت گرد بودن چشم رو نشون میده. این دوتا گزینه درسته، ولی یه شرط دیگه هم داره، اونم اینه که باید گوشه های چشم کاملا گرد و کم زاویه باشه. حالا اینجا میخوایم دو نوع مختلف چشم گرد رو با هم بررسی کنیم و با نمونه های واقعی اون مقایسه کنیم. برای تشخیص چشمای گرد دو تا گزینه داریم که قبلا هم به جزئیاتش اشاره کردم. توی نوع اول چشم کاملا بازه و قرنیه به صورت کامل دیده میشه. همچنین گوشه های چشم هم کوچیکه هم گرده. همونطور که توی این 4 تا تصویر میبینید، تمامی این چشما توی گروه اول چشم گرد قرار میگیرن. حالا میریم سراغ گروه دوم. توی این گروه پلک بالایی یک کمی روی قرنیه رو میپوشونه و باعث میشه که سفیدی فقط زیر قرنیه دیده بشه که این 4 تا عکس به خوبی این مطلب رو نشون میدن. گزینه دومی که تو جدول فرم اصلی چشم قرار میگیره فرم چشم بادومیه که میریم جزئیاتش رو با هم ببینیم. از اونجایی که اکثر آدمای کره زمین صاحب این فرم چشم هستن، پس باید به خوبی با فرم چشم بادومی آشنایی داشته باشیم. حالا چرا به این فرم چشم بادومی میگن؟ اگه ما به فرم اصلی بادوم نگاه کنیم میبینیم که یه قسمتش باریک و قسمت دیگرش برجسته و پهنه. اگه این شکل رو به صورت چشم انسان در بیاریم، اون وقت معنی بادامی بودن رو بهتر درک میکنیم. از اونجایی که اطراف قرنیه با پلک پوشیده شده، پس هیچ نوع سفیدی نمیتونیم توی قسمت بالا و پایین قرنیه ببینیم. این از مهمترین نکاتیه که برای تشخیص فرم چشم بادومی بهش نیاز پیدا میکنیم. برخلاف چشمای گرد که قرنیه به صورت کامل دیده میشه، توی چشمای بادومی پلکای بالا و پایین روی قرنیه رو میپوشونن و ما فقط میتونیم بخش میانی قرنیه رو ببینیم.
توی این جدول انواع مختلف فرم چشم بادومی رو میتونیم ببینیم که 3 نوع داره. توی اولین نوعش گوشه داخل چشم تیز و کشیده است و بعضی وقتا به دلیل تیزی زیاد شبیه مثلث متساوی و ساقین میشه. برخلاف قسمت داخلی که کشیده است، گوشه بیرونی چشم کوچیک‌تر و پهنای کمتری داره. تو دومین فرم بادومی با یه شکل کاملا جدید روبرو میشیم. همونطور که تصاویرم معلومه چشما حالت تخم مرغ دارن، یعنی گوشه های داخلی چشم تیز و کشیده، اما گوشه های بیرونی برجسته و حالت گرد مانند دارن. این فرم چشمای خاص رو هم میتونیم جزو گروهی از چشمای بادومی بدونیم. حالا میرسیم به سومین و آخرین گروه از فرم چشمای بادومی. تو این نوع چشما پلک‌ها زاویه کمی دارن و ممکنه صاف هم باشن و گوشه های چشم مخصوصا قسمت داخلی چشم تیزی کمتری داره و به شکل دایره نزدیک تره. با بررسی دقیق این جزئیات میتونیم به راحتی فرمای متفاوت چشم بادومی و گرد رو از هم تشخیص بدیم. پس برای اینکه فرم چشممون رو بهتر بشناسیم دوباره با هم یه مروری میکنیم. برای تشخیص فرم چشماتون یا میتونین مستقیم توی آینه نگاه کنین یا اینکه میتونین از روبرو و به طور کاملا مستقیم جلو دوربین بشینین و خیلی عادی از چشاتون عکس بگیرین. حالا این نکاتی که میگم رو بررسی کنین ببینین کدومش بیشتر به چشم شما میخوره. منم همراه شما این کار رو انجام میدم. اگه سفیدی اطراف یا زیر قرنیه دیده میشه و گوشه چشمای کوچیک و دایره‌ای شکل دارین، پس فرم چشماتون گرده. و اگه قسمت بالا و پایین قرنیه‌تون رو پلک پوشونده و هیچ سفیدی تو این قسمت رو دیده نمیشه، یا اینکه گوشه چشم پهن و کشیده‌ای دارین، قطعاً چشمای شما تو دسته فرم چشم بادومی قرار میگیره. گفته بودم که آخر ویدیو قرار فرم چشم خودم رو بررسی کنم و بهتون بگم. خب من از روش دومی استفاده کردم، یعنی از چشم عکس گرفتم و حالا میخوام این عکس رو بهتون نشون بدم. این عکسی که میبینین چشمای منه. طبق نکاتی که امروز یاد گرفتیم حالت چشمم رو میخوام بررسی کنم. خب از اونجایی که گوشه های چشم من گرده و پلک بالای قرنیه رو پوشونده ولی سفیدی زیر قرنیه دیده میشه، پس فرم چشمای من گرده. شما هم میتونین چشماتون رو بررسی کنین و اگه دوست داشتین در ارتباط با این آموزش عکس چشما و جزئیاتش رو به آدرس اینستاگرام من بفرستین تا من بعداً استوریشون کنم. خب دوستان به آخر ویدیومون رسیدیم. امیدوارم که این مطالب کمکی بهتون کرده باشه تو این زمینه. ممکنه بعضیا بعداً بیان بپرسن که این موضوع چه ربطی به طراحی لباس داره، چون شما به عنوان یه طراح لباس وقتی میخواین یه مانکن رو بررسی یا طراحی کنین باید یه سری شناخت در مورد فرم صورت، بدن، چهره، چشم و نکات دیگه داشته باشید که شناخت و آموزش این مطالب خیلی میتونه کمکتون کنه. پس اگه از این ویدیو خوشتون اومد و میخواین این موضوع دنبال کنین یادتون نره که لایک رو بزنین و کانال رو سابسکرایب کنین. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو آموزش‌های بعدی، فعلا.